سلام، چطوری؟ خوش اومدین به ویدیو دیگه تو چنل من سارم. دو تا مهمون ویدیو داریم. دو گل هستم، انستا هستم. همونطور که از تایمینال ویدیو دیدین، ویدیومون جای حقیقته. چنل یوتیوبشون راجع به ما حرف زدن. اینجا حقیقت داریم، اینجا جرأت داریم، حقیقت برمی‌داریم. اگه نخواستیم جواب بدیم مجبوریم جرأت بریم. خب اول از شما که مهمونین از آنیسا شروع کن. بسم الله. اگه حقیقت جواب ندی بعد جرأت برداری. بچه نوشته تا حالا تو جمع چسبیدی؟ داشتم به این فکر می‌کردم که چجوری بخونمش، یعنی فکر می‌کردم نوشته چسبیدی. آره چسبیدم به شخص. بسم الله الرحمن الرحیم. اسم خواننده که خیلی ازش بدت میاد. آخه خواننده نیست. چرا میشناسه خواننده معروف؟ خواننده معروف بگم؟ آره. دنیا دادرسان. داده رسان. نظر کی بعد از این اینستاگرام خدافظی کنه؟ الان چیزی جواب دادی؟ آره. خیلی آدمای بی‌هنرتری داریم ما. نیکا فلاحی وای بده. مثل اونی که تو جمع دورگوتره. تو جمعمون نیست. اونو دیگه از جمع ما حساب نکن. زدم تو دور لود میشه. نمیدونم. تو چرا انقدر دختر کم داری؟ مثلا پسرام که پسرا هم دروغگو زیاد یکم داریم. فکر کن. دروغگو من بگم. هم دروغگوی هم دو به هم زنه. کی؟ بگو باید شهاب؟ از ارتباط با کی پشیمونی؟ از ارتباط من راستش از ارتباط با خیلی‌ها پشیمونم. راستش صبح حرفم میری. همچنین با همین آدمایی که کنارش هستن از ارتباط با اینا پشیمونم. اصلا خوشحال نیستم که با اینا ارتباط دارم. ولی با اون خانومی که باش دعوا کردم نمیخوره سیستم سایز منش. تا حالا رو پارتنر دوستت کراش زدی، رو پارتنرش نه؟ سارا زدی؟ پارتنر کی؟ پارتنرت نبود. اونو نمیگم. میگی چی میگی؟ اینو که نمیگم. زدین دوتاتون زدین. داداش ول کن. تا حالا پارتنر تو پیچوندی؟ آره. خیلی روک. آره. تعریفش کن آنیسا. چون من یه مدت با یه بنده خدایی بودم، من اونو پیچوندمشون رو مخم. میشه من جرأت بردارم؟ خب سوال میخوام جرأت بردارم. فقط امیدوارم ای زهر نازنین ناز نکن در رو کسی باز نکن. اینو داشتی مینوشتی گفتم این به من نیفته. برای کراشت قلب قرمز و حلقه بفرست. داداش خب من نوشتم برای کراشه. بعد میفهمم روش کراشم. I'm so sorry. آره قلب صورتی باید بفرستم. بفرستی. اوغی نوشتش گفتم سارا این به من نیفته، این به من میفته. آبرو پیش پسر رفته. یعنی پیام بدی. بده نه ساره دیگه ویدیو یوتیوب دیگه مجبور جلو بچه‌هات وگرنه زشته. باجی بیاین چیز کنیم. وای نه چه چیز دیگه بفرستم تو رو خدا. حلقه و قلب قرمز. نشه قلبش سفید باشه. نه سارا آبرو میره نکن. ویدیو یوتیوب جلو بچه‌ها. میشه که جرأت دیگه بردارم. تو رو خدا جرأت دیگه. حقیقت برداری. آره دشواری نداری، چیزی که خودت دیگه عزیزم ویدیو یوتیوب فرستاد. بچه‌ها پسر جواب داد. سین زد و خندم ببین من فرستاد. اونجا که فرستادم اومدم پاکش کنم، پاکش کردم و سین زد همونجا و خندید. بعد نوشتش که مراسم خواستگاری بود. چی بودین؟ خب من با 8مین شماره گوشی تماس بگیر صدای گاو در بیار. گوشیم داره ویدیو میگیره. بعد یا به 8مین گوشی آنیسا زنگ. به 8مین شماره گوشی آنیسا. خانم بیا بیا ویزایی. نه این موبایل مدرسه قبلی بده من بابا. از دست. بیا دستتو بذار روی یکی دیگه ولش کن. شهاب زنگ میزنی. من بسته کن. وای خدا لعنتت نکنه. چرا شهری ای خدا. چشم بستم بود یعنی. به این بالا شهاب بود، پایین شهراتو دیدی شهاب انتخاب کنیم و شهریار رو برداشت. نه انگشتش اون بود. ما
وسط کلاسم بعد دور گفت ما گفت خب نوبت کیه؟ آنیسا. نوبت منه. آنیساه. نه با 8مین شماره این اینو برنده شد. شو پسر وای آبرومو بردیم دیگه سین نمیزنه. زنگ بزن به دوست تولدشو تبریک بگو. زنگ بزن به نگین تولدشو تبریک بگو. آره بگو که من آنیسان الان صبح بگم گفت تولد مبارک. همه با هم میگیم تولد. بذار جواب بده. همه با هم میگیم تولد. میگم صبح گفت تولدت، منم زنگ زدم تبریک بگم تولدت مبارک. تولدت مبارک. اصلا نگین فهمید. خیلی زای به این بچه اولش یوتیوب داشت. سلام کن. سلام. سوگل جان بیا حقیقت بردار دیگه. حقیقت بردارم من دیگه گوه بخورم. مزاحم تلفنی داشتی؟ مزاحم تلفنی شدی؟ آره. مادام تلفنی اصلا من اون زمان جاهلیت هم که از بچه فامیلمون خوشم میومد. همون که فکرشو میکن. آقای اچ زنگ میزدم با خطای مختلفش اذیتش میکردم. به هر دفعه میگفتم مثلا من هستیم. دفعه که زنگ میزدم من سارام. بعد میگفت تو کی؟ گفتم امروز تو مثلا فلان جا شماره تو دادی. بعد اونم آره دادم. چی میزنی؟ اونم میگفت آره دادم و اینا. بعد دیگه اذیتش کردم. ولی آخر ما فهمید منم و کلا از همه جا بلاک کردم. خب منم حقیقت اسم یه بلاگری که ازش بدت میاد. اول ویدیو گفتم دیگه میکا فلا. حقیقت ها بیتی جرأت. 1 دقیقه بدون موزیک برم. پاشو 1 دقیقه پاشو نه حالا کمتر پاشو. 1 دقیقه خیلیه. نازنین نه تو ذهن تکرارش کن. نمیخوره سیست به سایز من عشقی. برقص دنس نرو. بلد نیستم. عکس همون درس دیگه. بچه این یارو سین نمیزنه. بیا بشین عکس اکس ساره من آورد توی ویدیو یوتیوب منو بکشه. فقط آبرو منو ببره. عکس اکس هم حالا نشون بدم که چی نشون بده. میگیم حالا ادیتور تارش کنه. چه رفتی اون ور؟ تو چرا اومدی این ور؟ فل بخور. خب من با فلفل مشکلی ندارم. بیا دی باش هنجوشن. اوکی اوکی دوست دارم. فشار اوکی. قرمز هم دارم. سایز من عشقی. اصلا میمیری. چه بدی داره. من فلفل متنفرم. داری میسوزی. چشاش پر اشک شد. بچه قرمز شد. چه کردید در یوتیوبت با من؟ اگه یوتیوبم اذیتتون کردم. جلو رفت. سوالتون تموم شد. مرسی که تا آخر ویدیو رو با ما همراه بودین. امیدوارم که خوشتون اومده باشه. حتما نظراتتون رو بهم بگین. دوستتون دارم. تا ویدیو دیگه فعلا